پایان انتخابات در آلمان و بروز چالشی میان دو حزب پیشتاز. بعد از 16 سال صدرنشینی حزب مرکل در انتخابات پارلمانی، حالا آرای این حزب با 24.1% به پایین ترین سطح تاریخ خود رسیده و حزب رقیبش یعنی سوسیال دموکرات با 25.7% آرا در صدر نشسته. من خیلی خوشبین هستم. رای دهندگان نظر کاملا روشنی دادن. با وجود این خوشبینی، اولاف شولتز نامزد صدر اعظمی از حزب رقیب مرکل، اما آرای هیچ کدام از احزاب پیشتاز برای تعیین صدر اعظم و تشکیل دولت کافی نیست. حالا اینکه حزب‌های کوچک یعنی سبزها و لیبرال دموکرات‌ها برای ائتلاف و سهم‌خواهی در دولت آینده به کدام سمت روی خوش نشان دهند، تعیین کننده است. لیبرال دموکرات ها و سبز ها گفتگوهای محرمانه خودشون رو انجام دادن و به این نتیجه رسیدن که باید مذاکرات رو در طیف گسترده تر ادامه بدن. مردم هم خواهان رویکرد جدیدی در دولت آینده آلمان هستند. من فکر میکنم لیبرال ها و سبز ها با حزب پیروز انتخابات دولت رو تشکیل بدن. به نظرم حزب مرکل این اواخر خطاهای زیادی داشت. محافل سیاسی فرایند تشکیل دولت جدید در آلمان را در این دوره پیچیده می‌دانند. و از طرف اقتصاد آلمان به عنوان بزرگترین اقتصاد اروپا چشم انتظار تشکیل هرچه سریعتر دولت در این کشوره و حالا که تابلو بدهی های این کشور رقم 2320 میلیارد یورو رو نشون میده و سایر شاخص های اقتصادی هم متاثر از همین فرایند سیاسی در آلمانه. امیر شجاعی، خبرگزاری صدا و سیما، برلین.